تو فیلم قبل با هم بررسی کردیم مفهوم جامعه، نمونه، سرشماری و همه اصطلاحاتی که ممکنه تو کنکور سراسری ازشون سوال مطرح بشه. تو این فیلم میخوایم با هم دیگه بررسی کنیم مفهوم اصلی نمونه و همچنین عدد تصادف، یکی از اون سوالاتی که چند سال اخیر برخی از طراحا به سراغش میرن. ما کامل با هم تو این فیلم بررسی میکنیم و تا آخر این فیلم با من همراه باش تا یه سری از نکات و ریزکاری ها رو بهت یاد بدم. به سراغ اولش، نمونه چیه؟ خوب دقت کن قبل اینکه بخوام برم سراغ تعریف علمی نمونه، یه مقدار برای خودمون راحتش کنیم سوال رو، یه مقدار راحتش کنیم برای خودمون مسئله رو. زمانی که راجب نمونه صحبت میکنن همه ماها یاد یه سری نمونه گیری های خیلی خاص میفتیم، نمونه گیری آزمایش خون، نمونه گیری از یه کارخونه. شما اگه توی کارخونه تولیدی بر فرض مثال لامپ وارد بشی، میخوای بررسی کنی ببینی همه لامپ ها سالمن یا خراب، میتونی همین کارا رو انجام بدی؟ اون همه لامپ رو نمیتونی بررسی کنی. به عنوان نمونه بخشیشو در نظر میگیری و اون آزمایشت رو روش انجام میدی ببینی لامپت سوخته است یا سالم. قبوله؟ نمونه گیری در حقیقت همونه، نمونه بخش کوچیکی از همون جامعه آماری. بریم هم یه تعریف رو بررسی کنیم. یک نمونه گروهی کوچکی از اعضاست که زیر مجموعه جامعه آماری، حواست رو جمع کن، زیر مجموعه خود جامعه است و به نحوی انتخاب میشه که بیانگر تمام خصوصیات جامعه باشه. نکته برای آنکه نمونه به درستی نمایانگر تمام خصوصیات افراد جامعه‌مون باشه، باید به اندازه کافی بزرگ انتخاب بشه و همچنین اعضای نمونه باید به صورت تصادفی انتخاب بشن. یه لحظه دقت کن، نمونه گیری که ماها داریم انجام میدیم خیلی ساده است. خب همون میدونیم جامعه بزرگ در اختیار میذارم، ما این نمونه های کوچیکی رو ازش انتخاب میکنیم. به فرض مثال 100 تا دونه توپ جلومونه، ما 5 تاشو برمی داریم. خوب گوش کن، اگه داری نمونه انتخاب میکنی از یه جامعه وسیع، اولا باید نمونت در حدی بزرگ باشه که همه خواص رو در بر بگیره. یعنی چی؟ یعنی اگه یه توپ داری خیلی بزرگ، یه توپ داری خیلی کوچیک، یه توپ متوسط، یه توپ قرمز، یه توپ آبی، یه توپ سبز، همه این خواص رو در بر بگیره. دوم، باید تصادفی انتخاب بشه. اینجوری نباشه من برم بگم خب من میخوام نمونه گیری کنم از بین 100 تا دونه توپ، همه اون توپای قرمز رو برمی‌دارم، خب آبیا چی شد، زردا چی شد، کمبادا چی شد، پروادا چی شد، کوچیک بزرگا چی شد، همه اینا رو باید بررسی کنی و حواست رو جمع کن. زمانی که راجع به نمونه تستی مطرح میشه، اولا باید نمونت به اندازه کافی بزرگ انتخاب بشه، دوما باید نمونت به صورت تصادفی انتخاب بشه. به سراغ نمونه تصادفی ساده. هر نمونه که دارای ویژگی‌های زیر باشه بهش میگیم نمونه تصادفی ساده. تو متن کتاب درسی ذکر شده، خوب دقت کن، هر کدوم از اعضای جامعه باید شانس حضور تو نمونه رو داشته باشن. یعنی چی؟ یعنی اینجوری نباشه که من بگم چون از این خوشم میاد انتخاب بکنم، از اون خوشم نمیاد انتخاب نمیکنم. تو نمونه گیری شما باید همه افراد، همه عضوای جامعه شانس حضور توی نمونه رو داشته باشن. دوم، قبل انتخاب نمونه نتونیم در رابطه باهاش صحبت کنیم. یعنی چی؟ به عنوان مثال به من میگن برو نمونه گیری کن از بین 100 تا دونه دانش آموز 5 تا دونه نمونه انتخاب کن. اولا من قبل اینکه بخوام برم تو اون کلاس و اون 5 نفر انتخاب کنم ندونم خب مثلا دانش آموز ایکس رو میخوام انتخاب کنم، ایگرگ رو میخوام انتخاب کنم و زد و اون دو نفر دیگه رندوم انتخاب میکنم کسی نفهمه. نه، نمونه گیری باید به اندازه کافی صادقانه برگزار بشه. یعنی چی؟ من وقتی میخوام از بین 100 تا دانش آموز 5 تا انتخاب کنم، از قبل فکر نکنم اینو انتخاب کنم یا نکنم، 5 تا رو همون لحظه انتخاب کنم. دوم، باید همه آدما شانس حضور رو داشته باشن. یعنی چی؟ یعنی اگه 100 تا اسم نوشتن ریختن توی دونه گوی، عین 100 تاش ننوشته باشن مثلا خانم ایکس، مثلا آقای ایگرگ، همه اسما رو نوشته باشن و همشون به اندازه شانس داشته باشن برای حضور داخل همون نمونه. بریم سراغ یه مبحث خیلی مهم و پرکاربرد، اعداد تصادفی و کاربرد. در برخی از تست‌ها لازم است از اعداد تصادفی و پروسه تولید آنها استفاده کنیم. همون نکته‌ای که اول فیلم بهت گفتم، بعضی وقت نیاز هست من عدد تصادفی رو تو کنکور ازش استفاده کنم. مثلا بچه‌ها میگن خب تو متن کتاب زیاد بهش اشاره نکرده، ولی تو تست‌های کنکور خیلی بهش اشاره کرد. اینجا دقت کن. نکاتی که تو عدد تصادفی من باید بلد باشم چیه که بتونم این تست رو به راحتی جواب بدم؟ این اعداد یکی از راه‌های انتخاب نمونه. یه نفر سوال می‌کنه میگه آقا ما تو دوم دبیرستان معلممون اومد گفت عدد تصادفی اینه، با ماشین حساب تولید میشه. خب بریم صفحه بعدی. خوب دقت کن، عدد تصادفی کارش چیه؟ برای چی استفاده میکنم ازش؟ به من جامعه میده، به من سرشماری میده، یا از من چیزی میگیره؟
یا به من نمونه رو میده. خوب دقت کن، یکی از راه‌های انتخاب نمونه تصادفی ساده استفاده کردن از عدد تصادفی همین تیکه که بهت گفتم ممکنه یک روز به عنوان تست مطرحش. میشه آقا دومین نکته، عدد تصادفی همیشه توسط کی تولید میشه؟ من، تو یا ماشین حساب؟ 100% فقط و فقط ماشین حساب. پس این عدد توسط ماشین حساب تولید میشه، همواره باید غیر منفی باشه. تو گزینه‌ها دیدی عدد تصادفی منفی 2.11 غلطه. چرا؟ چون عدد تصادفی باید همواره چی باشه؟ غیر منفی، یعنی مثبت باشه و همیشه هم کوچیک‌تر از یک باشه. خوب دقت کن گل پسر گل دختر، ور نداری بزنی 2.11 ها، عدد تصادفی نه منفیه یعنی همیشه مثبته و همچنین کوچکتر از چنده؟ یک. یه نفر الان ازت سوال بپرسه بگین بنویس یعنی چی؟ به زبان ریاضی بنویس یعنی x بین 0 تا 1. نه خود صفره، حالا صفر ممکنه باشه ولی کمتر تولید میکنه، نه خود 1 کوچکتر از 1، از صفر کوچکتر نیست، از 1 هم بزرگتر نیست، بین 0 تا 1 یعنی بازش رو بنویسیم میشه بازه بین 0 تا 1. و سومین نکته که خیلی مهمه، عدد به دست اومده رو تو اندازه جامعت ضرب میکنی، سپس قسمت اعشاریشو حذف میکنی و به حاصل یه واحد اضافه میکنی. خوب به من دقت کن، الان خیلی براشون سوال پیش میاد. خب من عدد تصادفی فهمیدم چیه، عدد بین 0 و 1، ماشین حسابم تولیدش میکنه. اندازه چی بود؟ به تعداد افراد یه جامعه میگفتیم اندازه جامعه. تعداد افراد جامعه تو داری، تو سوال بهت داده مثلا 50 تا دانش آموز، اون عدد تصادفی رو هم بهت داده، عدد تصادفی رو تو اون 50 ضربش میکنی، یه عدد اعشاری برات تولید میکنه، درسته؟ قسمت اعشاریشو بنداز دور، اون قسمتی که برای من باقی میمونه رو با یک جمعش کنم میشه همون عدد دلخواه سواله. بریم سراغ حل سوالا. به تست اول دقت کن، در کدام بررسی اندازه نمونه برابر اندازه جامعه است؟ 1 سرشماری، 2 نمونه تصادفی، 3 دستبندی و 4 متغیر کیف. بریم با هم دیگه بررسی کنیم. خب سوال من خواسته اندازه نمونه برابر اندازه جامعه باشه. اندازه گفتم یعنی تعداد افراد، قبول؟ خب اندازه آدمایی که تو جامعه هم هستن با اندازه نمونه هم برابر باشه، یعنی نمونه هم همون جامعه باشه دیگه، قبوله؟ دو تا مجموعه ان که با هم برابره. اگه اسم اولی رو بذارم مجموعه آ، اسم دومی رو بذارم مجموعه بی، بی زیر مجموعه از آ و آ هم زیر مجموعه از بیه، پس آ و با هم برابرن، پس دو تا مجموعه همسان و یک ریخت دارم. سوال گزینه اول، سرشماری یعنی تک تک افراد مورد بررسی قرار بدم، تک تک افراد از کل جامعه، خب اندازه برابره. نمونه تصادفی، خب نمونه تصادفی چی بود؟ میگفت اگه از یه جامعه آماری بیام به صورت تصادفی رندوم چند نفر انتخاب کنم میشه نمونه، چند نفر انتخاب کنم؟ نه همه رو، پس اندازش یکی نیست. 3 دستبندی، دستبندی یعنی مرتب کردن، هیچ ربطی به سوال من نداره. و 4 متغیر کیفی که تو فیلم‌های بعد و فصل بعدی با هم بیشتر باش آشنا خواهیم شد، ولی اینجا یه توضیح خیلی کوتاه میدم. متغیر کیفی چیه؟ متغیری که داره کیفیت رو برای ما بیان میکنه، یعنی توصیف کلی از این متغیر داره رو بهش میگیم متغیر کیف. اگه خوب دقت کنی کدوم گزینه است که اندازش با اندازه جامعه برابر سرشماری؟ چرا؟ چون گفتم تمام افراد جامعه رو مورد مطالعه و بررسی قرار میده. اینم میگه تمام یعنی چی؟ یعنی همشون. این میگه چی؟ همشون، همه با همه برابره. پس جواب کدوم گزینه است؟ سرشماری. دیدی چقدر ساده بود؟ بریم تست بعدی. میخواهیم در یک مجتمع مسکونی بانک اطلاعاتی پیرامون ساکنین ایجاد کنیم. نوع آمارگیری کدام است؟ 1 نمونه گیری، 2 سرشماری، 3 مدل سازی، 4 نمونه گیری تصادفی ساده. خوب سوال دقت کن ببین از ما چی میخواد. میخوایم توی مجتمع مسکونی بانک اطلاعاتی پیرامون ساکنین ایجاد کنیم. مثلا آقای ایکس داخل واحد شماره 1 زندگی میکنه، شماره تلفنش اینه، این شماره کنترل گازش، این شماره کنترل آبش، اینم شماره کنترل برقش، انباری شماره فلان، پارکینگ شماره A مال ایشونه. خب واسه بعدی هم همین، واسه بعدی هم همین. الان به جای اینکه تو مجتمع مسکونی بخوام بنویسن تو دفتر، همه رو وارد یه سیستم کامپیوتری میکنن. خوب دقت کن، میگه که میخوام این کارو بکنم، نوع آمارگیری من چه جوریه؟ اگه دقت کنی من دارم چیکار میکنم؟ همه رو مورد مطالعه و بررسی قرار میدم. یعنی چی؟ میام واحد اول همه چیشو مینویسم، واحد دوم همه چی، واحد سوم همه چی، تا واحد انم. وقتی این کارو برای همه افراد انجام میدی به چه مفهومه؟ سرشماری. چون تک تک افراد یا همون تمام افراد مورد آمارگیری قرار داد. بریم سوال تست بعدی. کدام مورد درباره نمونه آماری صحیح نیست؟ نمونه آماری صحیح نیست. سوال خوب بخون.
1. اندازه نمونه باید متناهی باشد. 2. اندازه جامعه همواره از اندازه نمونه بزرگتر است. 3. نتیجه موضوع مورد بررسی درباره نمونه را دقیقاً می توان به جامعه تعمیم داد. و 4. نمونه زیر مجموعه از جامعه آماری است. خوب دقت کن. کدوم مورد درباره نمونه آماری صحیح نیست؟ خب اندازه نمونه باید متناهی باشه. متناهی یعنی چی؟ یعنی انتها داشته باشه، یعنی تش بسته باشه. خب اندازه نمونه هم میتونه نامتناهی باشه. من نمونه انتخاب کنم مجموعه محدودتر شه، بخوام مجموعه وسیع‌تر شه، خود مجموعه هست. پس گزینه اول خدافظ. استوب. متناهی باشه. خب درسته. ببین بعدی. اندازه جامعه همواره از اندازه نمونه بزرگتره. اندازه جامعه همواره از اندازه نمونه بزرگتر. خب درسته دیگه. اگه اندازه جامعه با اندازه نمونه برابر باشه اسمش نمونه نیست، اسمش سرشماری. نتیجه موضوع مورد بررسی درباره نمونه رو دقیقاً میتوان به جامعه تعمیم داد. یعنی هر کاری که می‌کنی می‌تونی به جامعه هم تعمیمش بدی. نمونه زیر مجموعه از جامعه آماریه. خوب دقت کن. تنها گزینه غلط ما کدوم گزینه است؟ نتیجه موضوع مورد بررسی درباره نمونه رو دقیقاً میتونم به جامعه تعمیم بدم. خوب گوش کن. گفتم بخشی از یه جامعه رو انتخاب میکنی، از بین 100 تا توپ 10 تاشو برمیداری. میتونی هم به همون 100 تا دونه ربطش بدی؟ نه، من 10 تا برمیدارم، میگم حدوداً اون 90 تای دیگه هم همچین بلای سرشون خواهد. بریم سراغ تست بعدی. در مطالعه کدام یک از موارد زیر احتیاجی به نمونه گیری نداریم؟ خوب گوش کن. احتیاجی به نمونه گیری نداریم. گزینه اول، بررسی برخی ویژگی های ماهی اوزون برون در دریای خزر. دو، بررسی ولتاژ قابل تحمل لامپ‌های تولیدی یک کارخانه لامپسازی. 3. بررسی معدل پایان ترم دانش آموزان. و 4. سرانه مصرف برنج خانوارهای ایران. خوب گوش کن. در مطالعه کدومشون احتیاج به نمونه ندارم؟ یعنی چی احتیاج به نمونه ندارم؟ یعنی جامعه‌مون همه وسیع نباید باشه که من بخوام برم ازش نمونه انتخاب کنم. خب برخی از ویژگی‌های ماهی اوزون برون، بررسی ولتاژ، بررسی معدل، سرانه مصرف برنج. خوب دقت کن. گزینه درست ما گزینه سوم. چرا؟ بررسی برخی ویژگی‌های ماهی اوزون برون در دریای خزر ممکنه بی‌نهایت ماهی وجود داشته باشه، ممکنه نمی‌تونیم بشماریم، پس مجبوریم بعضیاشو برداریم. مثال گزینه دوم، بررسی ولتاژ قابل تحمل لامپ‌های تولیدی. همون اول تو درس بهتون مثالشو گفتم بچه‌ها. اگه دقت کنیم ما وقتی وارد کارخونه میشیم ممکنه 2000 تا لامپ تولید کرده باشن. ما میریم 2 تا 3 تا 10 تا نهایتاً 100 تاشو برمی‌داریم برای نمونه گیری و انجام آزمایشم. بررسی معدل پایان ترم دانش آموزا. ما نمونه نیاز داریم. من می‌خوام ببینم معدل چند شده. نمره نیست، معدل. خب معدل من باید برم کل دانش آموزا رو بررسی کنم. این مدرسه 50 تا دانش آموز داره، عین 50 تا معدل رو نگاه کنم، کاملا جامعه با نمونه برابر. و میرم سراغ بعدی، سرانه مصرف برنج. خب من که نمیتونم بپرسم شما چند کیلو در سال مصرف می‌کنی، خانم شما چقدر مصرف می‌کنی، آقا شما چقدر مصرف می‌کنی. یه جامعه رو به عنوان نمونه در نظر می‌گیرم، میگم حدوداً در این حد مصرف می‌کنی. میریم سراغ تست بعدی. یکی از روش‌های نمونه‌گیری که در آن همه افراد برای انتخاب شدن شانس یکسانی دارن، جای خالی نامیده میشه. 1. نمونه‌گیری مرحله‌ای. 2. نمونه‌گیری تصادفی ساده. 3. نمونه‌گیری خوشه‌ای. 4. نمونه‌گیری گروهی. خوب دقت کن. یکی از روش‌های نمونه‌گیری که تو اون همه افراد برای انتخاب شدن شانس یکسانی دارن. خوب دقت کن. تعریف نمونه تصادفی ساده با من چی میگفت؟ میگفت اولا همه افراد شانس حضور داشته باشن، دوماً از قبل نتونم راجع به اونا نظر بدم. پس جواب من میشه نمونه گیری تصادفی ساده. به همین سادگی به این سوالم پاسخ دادیم. میریم سراغ تست بعدی. تعداد محصولات هفتگی کارخانه 25000 باتری میباشد. 500 تا باتری به طور تصادفی انتخاب و آزمایش میکنی. ملاحظه میشه که 5 تا باتری معیوبه. در این صورت نمونه آماری ما شامل چند تا باتریه؟ خوب دقت کن. 25000 تا باتری داشتم، 500 تا به صورت تصادفی انتخاب میکنم. ملاحظه میکنم 5 تاش مشکل داره. پس از 25000 تا 500 تا برمیدارم، 5 تاش خراب. در این صورت نمونه آماری ما چند تا باتری داشته؟ اون 5 تا خرابه یا اون 500 تا که برمی‌داره؟ خوب گوش کن. 25000 تا باتری تولید شد. من چند تا برداشتم؟ 500 تا. حالا هر بلایی سر اون 500 تا میاد به خودش مربوطه. من چند تا برداشتم؟ 500 تا. پس نمونه من چند تا دونه عضو داشته؟ 500 تا. یعنی گزینه دو. به راحتی دیدیم این سوالا حل شد. پنج تست بعدی. اعداد تصادفی همواره 1.
اعداد تصادفی طبیعی هن، دو اعدادی صحیح می باشن، سه اعدادی بین صفر و یک هن، و چهار اعدادی اعشاری و بزرگتر از یک هن. خوب گوش کن. عدد تصادفی گفتم توسط کی تولید میشه؟ ماشین حساب. من چی کارش میکنم؟ تو اندازه جامعه هم ضرب میکنم. چی کار میکنم؟ اعشار رو حذف میکنم. دیگه چی کار میکنم؟ با یک واحد جمعش میکنم. اعداد تصادفی طبیعی هن. بین صفر و یک طبیعی داریم ما. خدافظ. اعدادی صحیح میباشن، اعدادی بین 0 و 1 میباشن، اعدادی اعشاری و بزرگتر از 1 میباشن. خودم دارم میگم بین 0 و 1، بعد گزینه 2 4 و 1 رد میشه. پاسخ من کدوم گزینه است؟ گزینه 0. به تست بعدی دقت کن. عدد تصادفی به دست اومده از یه ماشین حساب 0.863000 میباشن. خب عددی بین 0 و 1 دقیقاً هم درست. کدام عدد از 1 تا 43 میتونه انتخاب بشه؟ 1.35، 2.36، 3.37 و 4.38. خوب دقت کن به سوال. سوال من چی میگه؟ میگه آقا من از ماشین حساب یه عدد تصادفی گرفتم. خب جامعه هم بین چند تا چند بوده؟ 1 تا 43. اول بیا اندازه جامعه تو مشخص کن، بریم سراغ پاسخ. اندازه جامعه هم چند تا هست؟ 43 تا. به من یاد دادی، گفتی چی کار کن؟ چند تا دونه عضو داره جامعه هم؟ 43 تا. عدد تصادفی چنده؟ 863000. گفتم عدد تصادفی ماشین حسابو تو اندازه جامعه ضربش کن، عدد به دست اومده میشه 37.109000. خوب گوش کن. مرحله دوم چی بهت یاد دادم؟ اعشار عدد به دست اومده از ضرب عدد تصادفی تو اندازه جامعه تو حذف کن بره. اگه اعشار رو حذفش کنم چی باقی میمونه؟ 37. حذف اعشار، خوب دقت کن، اعشار حذف شد شد 37. آخرین مرحله چی بود؟ خیلی از بچه‌ها به اشتباه میام میذارن 37. تو گزینه‌هات هم هست، اشتباه نکن. آخرین مرحله خیلی مرحله مهمیه. به عدد به دست اومده باید چیکار کنی؟ یه واحد اضافه کنی و حاصلت میشه 38. بریم تست بعدی. اگر بخوایم بین اعداد بازه یا نیم بازه 23 تا 37 به طور تصادفی عددی انتخاب کنیم و ماشین حساب عدد 47 صدم را نشان دهد، کدام عدد انتخاب می شود؟ گزینه اول 28، گزینه دوم 29، گزینه سوم 30 و گزینه چهارم 47. عددی که ماشین حساب به من داده 47 صدمه. خب اول باید اندازه جامعه رو به دست بیارم، 23 تا 37. خب اگه من بخوام 23 تا 37 دست برم، چند تا عدد 37 و منهای 23 میکنم، میشه تعداد اعضام چند تا؟ 14. من تعداد عضوامو دارم. مرحله دوم چی بود؟ تعداد اعضامو توی اون عدد تصادفی چی کار میکردم؟ ضرب میکردم. پس اندازه جامعمو توش ضرب میکنم، میشه 6.58. خوب گوش کن. 6.58 عددیه که من به دست آوردم از حاصل ضرب اندازه در چی؟ نمون اندازه در همون عدد تصادف. خوب دقت کن. خیلی از بچه‌ها میگن سوال غلطه. چرا؟ چون مثلا 6.58 رو حذف کنم به علاوه 1 کنم 7 میشه. 7 تو گزینه‌ام نیست. خوب گوش کن. بازه است، نگفته عدد این تا این. بازه بهت داده. بازه اولین عددش چنده؟ 23. اولین عدد بازه رو باید با این عدد 6.58 جمع کنی. چرا؟ چون 6.58 مثلا تو بازه 23 تا 37 نیست. پس باید پیدا کنی عددی که تو این بازه هست. عدد اولی که تو این بازه هست رو می‌نویسم، 23 با 6.58 که اعشارش رو حذف کردم جمع می‌کنم میشه چند؟ 29. و جواب من میشه کدوم گزینه؟ گزینه دوم. بریم سراغ تست بعدی. با استفاده از ماشین حساب می‌خواهیم عددی از مجموعه S برابر است با 1 تا 20 به تصادف انتخاب کنیم. اگر عدد انتخاب شده از مجموعه S 7 باشد، کدام عدد زیر میتونه عدد تصادفی انتخاب شده توسط ماشین حساب باشه؟ خوب دقت کن. 4 تا گزینه به من داده: 23 صدم، 29 صدم، 31 صدم و 37 صدم. خوب دقت کن. میگه اگه بخوام از مجموعه S که 1 تا 20 عضو باشن یه عدد تصادفی انتخاب کنم، عددی که خودم انتخاب میکنم 7، عددی که ماشین حساب به من میده چند؟ من میخوام عدد تصادفیمو تو اندازه جامعه‌ام ضرب بکنم، به کدوم عدد برسم؟ 7. خوب دقت کن به پاسخ. عدد انتخابی هم مجموعه اسم چنده؟ 7. 7 تو کدوم یکی از این گزینه ها ضرب بکنم، اعشارش رو بزنم با یک جمع کنم، به من عدد داده شده، یعنی زد در اندازه جامعه هم بکنم، به من عدد دلخواهی که خودم به دست آوردم، یعنی 7 رو بهم بده. یه بار دیگه میگم، من عدد انتخاب کرده توسط ماشین حساب رو میخوام به دست بیارم. خودم عددی که دارم 7ه، اندازه جامعه هم 20ه. پس باید برم سراغ به دست آوردن عدد تصادفی توسط ماشین حساب. اینجا دقت کن. وقتی عدد تصادفی رو در اندازه جامعه ضرب میکنیم، باید به کدوم عدد برسیم؟ 7. من الان میخوام عدد 7 رو بسازم. من اگه 31 صدم رو از بین گزینه‌ها انتخاب بکنم، تو اندازه جامعه هم که چند بود؟ 1 تا 20، یعنی چند تا عضو دارم؟ 20 تا.
31 صدم رو تو 20 اگه ضربش بکنم به عددی خواهم رسید به نام 6.2. خوب گوش کن، عدد تصادفی تولید شده شما اگه 31 صدم باشه تو اندازه ضرب بکنی به 6.2 برسی، اعشارش رو حذف بکنی یه واحد بهش بدی میشه چند؟ 7. هیچ کدوم یکی از گزینه های 1، 2 و 4 رو نمیتونی ازش استفاده کنی و در اندازه جامعه، یعنی 20 ضرب بکنی، اعشار حذف کنی، یه واحد اضافه کنی، به عدد 7 برسی. ما عدد 7 رو داشتیم، میخواستیم ببینیم چه عددی رو تو اندازه جامعمون ضرب بکنیم، اعشارش رو حذف بکنیم و یک واحد بهش اضافه کنیم، به عدد 7 میرسیم. پاسخ به درستی میشه گزینه 0.